فرونشست همه جای دنیا سابقه داره. توی این 50 سال چرا هیچ کنترلی صورت نگرفت؟ که چاه رو استخراج نکنن. پس شما بیای بگی که باید چاه رو ببندیم مردم دیگه کشاورزی نکنن. خب مردم چه کار بکنن؟ تو خیلی از کشورها این بحث‌ها رو خوب مهار کردن. دشتای ما مثلا می‌بینید 50 متر سطح آب رفته پایین. اون شغل جایگزین رو به وجود آوردن کار راحتی نیست. یه طرحی در آوردن تحت عنوان مثلا سازگاری با کم آبی. نباید مردم این کارو بکنن، اما به راحتی هم نیست که مردم رو به شغلای دیگه واگذار کنن. تخریب دیوارها، بازارهای تاریخی و عمارتهای قدیمی عادی نیست. چیزی که به گفته کارشناسان به وضعیت فوق بحرانی فرونشست زمین مربوط است. این مسئله آب برای اصفهان من مطرح نکردم، چون مهمتر از مسئله آب فرو رفتن اصفهان تو آکال زمینه. نرخ فرونشست زمین در جنوب غرب تهران 240 برابر این مقدار، 24 سانتی متر در ثانیه و طبق استانداردهای بین‌المللی بسیار از اون حد بحرانی ما فراتر رفته. فرونشست زمین به یکی از بزرگترین تهدیدات زیست محیطی و انسانی کشور تبدیل شده. بحران فرونشست در تهران جدی هست. چقدر خیلی ممنون از بخش اول و میریم بخش دوم سوالا که در مورد زمان حال هست. اولش میخوام یه ذره در مورد این بسیار مهم فرونشست‌ها صحبت کنیم. میدونم دغدغه شاید کشور ما حداقل در حال حاضر هست و اگه بخوایم به صورت خیلی ساده اینو توضیح بدیم که قابل فهم باشه برای همه، چطور میتونیم بیانش بکنیم؟ بله، اولا من خیلی ممنونم به این موضوع مهم پرداختید. ببینید، فرونشست نشست زمین در یه سطح گسترده است، مثلا در یه دشت بزرگه. در این فرونشست بارگذاری ناشی از ساختمونا نقش مهمی رو ایفا نمی‌کنه، بلکه سطح آب زیرزمینی میره پایین و سطح آب زیرزمینی که میره پایین به اصطلاح تنش وارد بر لایه‌ها زیاد میشه دیگه، چون وقتی که خاک توی آبه شناوره، وقتی سطح آب میره پایین اون خاک سنگین‌تر میشه به اصطلاح و تنش بیشتری وارد میکنه، دچار نشست میشه. بنابراین جایی که فرونشست داریم حتما باید سطح آب زیرزمینی خیلی بره پایین، مثلا با چند متر و اینا معمولا مشکل حادی تو ایران پیش نمیاد. از طرف دیگه خاک‌های درشتونه، خاک‌هایی که مثلا باروری خوبی داشته باشن، اینا حتی اگه سطح آب بره پایین هم نشستی که میکنن نشست زیادی نیست. یه ضرب المثلی میگفتن، به طرف گفتن چطور منحرف شدی؟ گفت زغال خوب، نمیدونم جنس خوب، دوست خوب. تعطیلاتم خوردیم نشستیم با دوستان. آره. حالا فرونشست باید سطح آب زیرزمینی بره پایین خیلی زیاد و باید خاکم ریزگونه باشه. این دوتا با هم دیگه زمینی میشه که فرونشست به وجود میاد. منتها این که فرمودید مثلا این یه مشکلیه در دنیا، بله فرونشست همه جای دنیا سابقه داره، ولی امروزه خیلی زیاد کنترل میشه. یعنی به محض اینکه سطح آب زیرزمینی جایی رفت پایین، با بستن چاه‌ها، با تغذیه مصنوعی یا روش‌های دیگه اجازه نمیدن سطح آب خیلی بره پایین. بعضی از دشت‌های ما مثلا می‌بینید 50 متر سطح آب رفته پایین. آخه توی 50 سال چرا هیچ کنترلی صورت نگرفت؟ اما حالا یه چیزی هم منصفانه باید گفت، اینه که فرض بکنید در یه دشتی مردم کشاورزی میکنن و شما بیای بگی که باید چاه رو ببندیم مردم دیگه کشاورزی نکنن. خب مردم چه کار بکنن؟ اون شغل جایگزین رو به وجود آوردن کار راحتی نیست و اینه که
بعضا از کنترل خارج شد. این چه رابطه‌ای داره با کم آبی که به مرور وجود آمده است؟ مثلا همونجوری فرمودین، مثلا بگیم که چاه‌ها رو استخراج نکنن، با این کم آبی که کشور مواجه است چه راه حلی وجود داره که هم مشکل کم آبی کشاورزا هم حل بشه، از یه طرف دیگه هم بتونیم مشکل فرونشستشون رو حل کنیم؟ ببینید به هر حال ما 90% منابع آب زیرزمینیمون در کشاورزی مصرف، 10%ش تقریبا به چیزای دیگه پرداخته میشه. بنابراین اگر در مصرف آب در کشاورزی صرفه جویی بشه میتونه مثلا مشکلات رو حل کنه. حالا چجوری صرفه جویی بشه؟ ممکنه مثلا الگوی کشت رو بشه عوض کرد، اینا رو من بلد نیستم، نمیدونم. میشه آبیاری قطره‌ای داشت، میشه مثلا صرفه جویی‌های مختلف داشت که روشاش تو دنیا شناخته شده است و مطرح هم بوده. ببینید مثلا مدت‌ها پیش وزارت نیرو یه طرحی تهیه کرد زمانی که آقای اردکانیان وزیر نیرو بود. اتفاقاً دبیر اون کارگروهی که این طرح رو تهیه کرد همکار ما در دانشگاه تهران خانم دکتر زهرایی بود و اینها یه طرحی در آوردن تحت عنوان به اصطلاح سازگاری با کم آبی. این طرح به بیانی میگفت که در هر استان یا در هر حوزه آبریزی ما چگونه باید صرفه جویی کنیم، به چه اعدادی برسیم تا از فرونشست بیشتر جلوگیری کنیم. طرح بسیار خوب و کارشده‌ای بود، هم دانشگاهی‌ها درش وقت گذاشتن و هم در واقع افراد حرفه‌ای که توی صنعت آب هستن. به نظر من از یک طرف باید روی اون طرح پافشاری کرد، اصلا طرح جدید لازم نیست، به نظر من همونایی که هست رو به اصطلاح دنبال پیاده کردنش باشن. اما از طرف دیگه چون زیرساخت‌ها آسیب می‌بینن یا آسیب دیدن، مثلا همین الان میگن که تعداد زیادی مدرسه در اصفهان بسته شد به خاطر فرونشست، احساس امنیت نکردن مدرسه رو بستن. خب وقتی که مدرسه بسته میشه فشار میاد به مدارس دیگه و محدودیت‌های زیاد. ما چون بخوایم اون سازگاری با کم‌آبی رو پیاده کنیم طول میکشه، تو این مدت زیرساختامون آسیب می‌بینه. برای این بحث هم باید راهکار داد که راهکار هم وجود داره، ولی بالاخره بعضی وقتا عادت نداریم دیگه روی راهکارها خوب فکر کنیم.
راهکارها خوب فکر کنیم و حتی راهکارهایی که وجود دارد رو عملی کنیم. آیا دلیل دیگه هم داره به فرونشست یا فقط همین موضوع هست؟ ببینید دلیل اصلیش اینه، وارد دلایل جزئی بشیم عمدتاً در کشور ما مطرح نیست و یه مقدار از مسیر دور شدنه. من راستش بخوای اینجا یک گله از متخصصا هم دارم. بعضی وقتا تو ایران مشکل هست ولی اینقدر اون مشکل رو بزرگ جلوه میدن که اصلا انگار دیگه شدنی نیست، هیچ راه حلی برای مواجهه باشه. یا مثلا یه مشکل اگه قرار حل بکنیم باید اینو به 10 تا مشکل کوچیکتر تقسیم کنیم، 1 2 3 حل بکنیم دیگه. این فرونشست هم اینجوری شد. یک، بعضا حرفای نادرستی که خیلی زیاد راجع به علت فرونشست گفته شد. 2، وسعت فرونشست رو بیشتر از اونی که واقعا هست و داره آسیب میرسونه گفتیم و بعضا مسئولین هم آمار غلط ما رو تکرار کردن. و نکته دیگر هم راه حل‌های مواجهه رو میشه 1 2 3 رفت جلو. من اینو بگم که این مقدار فرونشستایی که ما الان در ایران باش مواجهیم تو دنیا با این مقادیر مواجه نیستن. یعنی ما خیلی فرونشست زیاد تجربه کردیم. در کشورهای دیگه به ازای مقادیر خیلی کم هم حساسیت به خرج. البته اینم بگم بعضی کشورها مثلا هلند یا حتی مثلا بنگلادش، اینا فرونشستای خیلی کم هم باعث میشه که سطح زمین میره زیر سطح آب دریا. یعنی هلند همین جوریش هم زیر سطح آب دریاست. حالا اگه بخواد فرونشست بکنه که مشکلاتش بیشتر میشه. اونجاها بعضا یک پدیده‌های خاصتری هم مطرح میشه چون اونا راجع به فرونشستای خیلی کم صحبت میکنن. مال ما فرونشستامون زیاده و نباید بذاریم سطح آب زیرزمینی پایین بره یا لااقل نذاریم از این پایین تر بره. برای اینکه نذاریم سطح آب زیرزمینی بره پایین باید یا چاه‌ها رو ببندیم یا مصرف رو کم کنیم و این راه حل مواجهه با اصل مطلب. اما یه بار دیگه میگم برای اینکه اینو پیاده کنیم زمان میخواد چون راحت نمیشه کشاورزا رو به شغل دیگه واگذار کرد. تو این مدت باز زیرساختامون رو اجازه ندیم آسیب ببینه. یعنی مثلا من اصلا موافق نیستم که این همه مدرسه بسته بشه وقتی راه حل داره. یا مثلا چه میدونم بعضی وقتا میگم فلان شهرک رو خالی کرد، معنی نداره. مخصوصا راجع به کارهای جدید. یعنی بعضیا میگن حالا که این مقدار از وسعت کشور در حال فرو نشسته اینجا نسازی. میشه مگه مثلا شما یه بخشای مهمی رو توی شهرها بگی توسعه پیدا نکنن اون وقت جمعیت توسعه پیدا کرده؟ خب برای اینم باید راه حل داشت دیگه. راه حل هم وجود داره ولی بالاخره یه خورده سیاست‌های کلان دولتی هم یه جوری بوده که دچار یک مشکلاتی کردن خود. بله دقیقا. ابعاد این مشکل چقدر بزرگه؟ یعنی ما چقدر مردم یا به صورت کلی جامعه باید این رو جدی بگیره که آیا دولت و اون کسایی که باید تصمیم بگیرن، حالا به اسم دولت ما میگیم، آیا در جریان ابعاد موضوع هستن؟ ببینید اولا مثلا حدود 5% 3 تا 5% مساحت کشور گفته میشه در معرض فرونشسته. با توجه که بخش زیادی از کشورم کوهستانیه یا کویره و در نتیجه همین 3 تا 5% هم عدد خوبیه. بعضی از مسئولین این عدد رو تا 10% هم گفتن. پس نشون میده که توجه بهش وجود داره. مطلع هستن. بنابراین به نظر من توجه وجود داره در سطح کلان
ولی شاید برای راه حل میشه مثلا خیلی بهتر از اینا عمل کرد. این سازماندهی برای راه حل وجود نداره. نه. بعضی از این دوستداران محیط زیستن، حالا ما هم دوستدار محیط زیستم، ولی بعضا هم اینها هم مسئله رو خیلی حادتر از اونی که هست جلوه میدن، راه حل نمیدن. درست؟ یعنی ببینید مردم یه جا کشاورزی میکنن، از آب زیرزمینی استفاده میکنن، خب سطح آب میره پایین، فرونشست. نباید مردم این کارو بکنن، اما به راحتی هم نیست که مردم رو به شغلای دیگه واگذار کنن. حتی الگوی کشت رو بگی چیز دیگه باشه. مگه مردمی که یه چیزی رو کاشتن، کشاورزایی که به یه کار عادت کردن، مگه به این سادگی است؟ خب اینا رو باید راه حل بدیم دیگه. یعنی مطالبه از متخصصا اینه که باید راه حل‌های عملی بدیم. درست؟ اما اونور حرف متخصصا چیه؟ میگن مگه اون جایی که ما راه حل دادیم کسی استفاده کرد؟ برای مثال این طرح وزارت نیرو برای سازگاری با کمابی، این همه مدون شده، این همه نوشته شده دیگه. اونا حرفشون میگه چرا این اجرا نمی‌کنی؟ یعنی ببینید به زبان ساده همه قبول داریم وقتی یه مشکل وجود داره، مشکل باید در حدش که هست بشناسیم، یعنی زیادش نکنیم کمش نکنیم. و دوم اینکه قدم به قدم برای حل مشکل راه حل بدیم و انجام بدیم. یه مشکل بزرگی که مثلا تو طی سالیان زیاد به وجود اومده رو مرحله مرحله باید کرد. این شناخته شده است دیگه. شما یه مشکل بزرگ رو به یه تعداد مشکل کوچیک تبدیل کن، یکی یکی براش راه حل بده. عالی. خب فکر میکنین که در 50 سال آینده با توجه به بی‌آبی و بحران آب، آیا فرونشست زمین تبدیل به یک بحران بزرگتر میشه در کل جهان؟ تو خیلی از کشورها این بحث‌ها رو خوب مهار کردن. یعنی مثلا فرض کنید تو بعضی از کشورها فرونشست‌های بزرگی داشتن، ولی الان خیلی سطح آب زیرزمینی رو کنترل میکنن و حتی مثلا بعضا در فصل کم آبی از چاهای آب استفاده میکنن، در فصل پر آبی آب از جای دیگه میارن تغذیه میکنن سفره رو. یا بعضی از جاها خیلی حساسن، یعنی یه ذره میره پایین آب، به قول معروف عکس‌العمل شدید نشون میدن. یعنی من نمیتونم بگم این حتما تو دنیا مشکل خواهد بود. البته اون بحث کم آبی یه چیزیه که به طور کلی در دنیا مطرحه، اونم باید متخصصای آب نظر بدن. ولی به طور خاص بحث فرونشست رو خیلی جا حل کردن. یعنی به بحران جهانی بعیده که برسیم. نمیدونم، فکر نکنم. راه حلش الان برنامه ریزی شده و اینها. عالی عالی. میخوایم بحث فرونشست رو ببندیم. آیا نکته چیزی هست که میخواین اضافه کنین در انتهای بحث؟ به نظرتون جا مونده؟ در مجموع این فرونشست رو که از شما هم تشکر کردم موضوع رو مطرح کردید، الان یه مشغله ذهنی منه همیشه این ایام، و هر جا هر کمکی پیش بیاد سر بحث فرونشست در هر سطحی به اصطلاح خیلی علاقه‌مندم کمک. امیدوارم که واقعا این موضوع به قول شما موضوعی که شاید قطرها هم نیاز نبود بزرگ بشه و نباید بزرگ میشد، به این راحتی زودتر میشد مدیریتش کرد و امیدوارم که هر چه زودتر راهکارها رو عملی کنن، پله پله جلو برن که متاسفانه بزرگتر نشه این کلافه و تبدیل به یه بهمن بزرگی نشه که بیشتر گریبانگیر بشه.